خفه نشی. ما در معاینه خانه میای از امریکا افغانای ما میگم اونجا چی یاد داره؟ میگه دو رشته طب کامپیوتر ساینس. میگم شما کار میکنه؟ میگه نه ایندیا. این دو چیز میگه پیش ایندیاست. برای دکتر ایندی 20 تا مریضش در اونجا ثبت نام میکنه در امریکا، تیکت روان میکنه در طیاره، خوب با قدر عزت میره 20 عملیات خود میکنه، $2,000,000 خود در جیب خود میزنه، پس در وطن خود میشینه. هم با عزت بود هم $2,000,000 به وطن خود آورد. میگم تو چی میکنی؟ میگم ما پیزا میبریم. این بچین یک سوالی است که باید از خود کنیم، چرا افغان پیزا میبره؟ چون خوب درس نمیخونیم. خوب درس نمیخونیم. ما فقط یک سند کار داریم. با خدا دنبال علم نیستیم. صبح امپانتونا اعلان کنه بیا در دل کس میاد نمیاد مستندش پزشکانیش 5 سال بعد روان میگیره. با خدا 90% محصل نمیاد. دنبال علم نیستیم. ما خود ما وقتی محصل فاکولته طب بودیم، استاد نجیب الله امرخیل اگه کدام وقت آمده باشه سرطان جراح بهترین درس میداد، حاضری نمیگرفت. 2 صفحه. یک استادی که خوب درس نمیداد ولی حاضری میگرفت. یعنی ما در طب فقط به ترس حاضری میریم. خب این رقم وطن ساخته نمیشه. با مقدس ترین مسلک توی